فرودگاه بین‌المللی شهر خوجند سال 2024 به سبب کم شدن سفر مهاجران به فدراسیون روسیه حدود 100 میلیون سومانی زیان دیده است. در این باره مسئولان آن در نشست خبری ماه فوریه به روزنامه‌نگاران اطلاع دادند. شماره مسافران خطرهای بین‌المللی در سال 2024 عموما از جانب همه شرکت‌ها 686,516 نفر در سال 2023 باشد 944,096 نفر را تشکیل می‌داد. این نشان دهنده 257,580 نفر کم می‌باشد. مسئولان سبب را به حمله مرگبار ماه مارت سال 2024 در تالار کراکوس مسکو ارتباط دادند. در انجام این حمله مقامات روسیه شهروندان تاجیکستان را متهم کردند. کیرا بگیریم سیبیرا 74 تا داشت. امروز آمده در 11 تا بخواب زیادتر کنیم 16 تا شدن. خریب کنیم باید 60 تا کم شده خریم. کم شدن مسافران تاجیک به روسیه فایده فرودگاه همسایه کشورهای تاجیکستان را زیاد کرده است. همون авиакомпания می‌بیند کدام سمت پرواز کنند بسیارتر فایده می‌بیند. جای کم فایده را میموند طرف بسیار خراجاتی که میکنند مسکو تاشکент مسکو خوجند هم خراجات دارد اونجا دو برابر زیاد فایده می‌بیند. فرودگاه خوجند قادر است در یک سال به 5 میلیون مسافر خدمت رساند، ولی حالا از 10 یک حصه توانایی‌اش را کار برده ایستاده است. همکنون مسئولان فرودگاه با شرکت‌های هواپیمایی روسی وارد گفتگو شده عزم دارند شمار خط‌سیرهای آن را زیاد گردانند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر بوستان.